به نام خدا. دوستان عزیزم سلام، وقتتون بخیر. گاهی وقتا شده که شما میخواید یه نرم افزار رو به طور کامل حذف بکنید، اما از طریق کنترل پنل و ورود به بخش پروگرامز این امکان پذیر نیست. یعنی برخی از فایل ها و اون فایل های رجیستری نرم افزار میمونه و شما رو در نصب های بعدی به مشکل مواجه میکنه. برای اینکه مشکل رو ما رفع کنیم باید یه نرم افزار رو به طور کامل از سیستممون حذف کنیم. خب مراحلش رو با هم بریم. ابتدا your uninstaller رو توی گوگل جستجو بفرمایید. از این سایت هایی که هست این نرم افزار رو دانلود کنید. بعد از اونی که این نرم افزار دانلود شد روی سیستم شما این نرم افزار قرار میگیره و نحوه کار با نرم افزار رو من خدمتون عرض میکنم. بله، من نرم افزار رو روی سیستمم جستجو میکنم. your uninstaller یعنی اینستال یعنی نصب کردن و uninstall یعنی حذف کردن. من کلیک میکنم. بله، خب منتظر میمونم تا صفحه باز بشه. وقتی که این صفحه باز میشه تقریبا همه نرم افزارهایی رو که من روی سیستمم دارم اینجا برای من نمایش میده. من فرض کنید میخوام این بلو استکس رو حذف کنم. کلیک میکنم، انتخابش میکنم، کویک آنینستال رو میزنم. بله، منتظر میمونم که معمولا یک بکاپ و ریستوری میگیره. اگر کسی اشتباها نرم افزار رو حذف کرد به مشکل نخوره و شروع میکنه در 3 مرحله این نرم افزار رو به هر حال نصب کردن و من این رو حذف میکنم. خب نرم افزار حذفش کامل شد. من این کامپلیتد رو میزنم. اجازه بدید حتما این ویندوز رجیستری که اینجا میبینید اینها رو هم اسکن کنه و به طور کامل از سیستم شما اینها رو حذف کنه. این همون بخشای این رجیستری هایی که میمونه یا فولدر هایی که میمونه بعضا مشکل ایجاد میکنه که وقتی اجازه بدیم این نرم افزار اون رجیستری ها رو حذف کنه تمام میشه. تمام، من فینیش رو میزنم و نرم افزار بلو استکس که اینجا بودش به طور کامل حذف شد. ممنونم از شما. اگر به مباحث هوش مصنوعی و فضای مجازی علاقه‌مند هستید و یه سری از تکنیک‌ها رو دوست دارید یاد بگیرید، عضویت در کانال ما فراموش نشه و اگر هم میخواید ویدیویی برای شما ضبط کنیم که در اولویت شماست و مد نظر شماست در یادداشت‌ها برامون بنویسید. خدا نگهدار.